نزدیک به 2 ماه از آمدن امارت اسلامی و فرار اشرف غنی رئیس جمهور فراری افغانستان می‌گذرد. مردم در وضعیت نگران کننده قرار دارند. مردم از وضعیت نامعلوم آینده شکایت دارند. در این نزدیک به 2 ماه دنیا امارت اسلامی را به رسمیت نشناخته است. سازمان صحی جهان از فقر گسترده با آمدن زمستان خبر می‌دهد. افغانستان به کدام سمت روان است؟ حکومتداری در افغانستان چه خواهد شد؟ دنیا با افغانستان چه نوع تعامل خواهد داشت؟ در همین رابطه بیشتر صحبت میکنیم با آقای ذبیح الله مجاهد، سخنگوی امارت اسلامی و معین وزارت اطلاعات و فرهنگ. آقای مجاهد بسیار خوش آمدید. بسیار تشکر از اینکه به ما فرصت دادین. تشکر از شما. موضوعات مختلف این روزها مردم را نگران ساخته. یکی از اون موضوعات و موضوع عمده‌ای که وجود داره نوعیت حکومتداری است. آیا افغانستان بعد از این یک نظام امارتی خواهد داشت و یا هم انعطاف وجود داره و این تغییر خواهد کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامد و مصلیا اما بعد، از همه بیشتر سلامای خدا به شما و دستاندرکاران همکاران شما و تمام هموطنان خود تقدیم میکنم. نظام امارت اسلامی افغانستان یکی از آرزوهای بسیار مهم مردم افغانستان بود. کسایی که 20 سال علیه اشغال آمریکایی ایستادگی کردن و مبارزه کردن و او ملت مظلوم که این مبارزه را سپورت کرد و در عقبش قرار داشت، تمامشان میخواستند که حکومت اسلامی برقرار شود و بدون شک امارت اسلامی افغانستان نمو سمبول حکومت اسلامی است. البته ایره من میپذیرم که در آوان ابتدایی هستیم. بهبود و توسعه و تقویه از او ممکن است. از امون خاطر است که نظام به گونه سرپرستی داره میشه، ولی در عموم امارت اسلامی افغانستان آرزو و اهداف مردم افغانستان بود. حالا فرضاً اگر دنیا از شما بخواهد که انعطاف در این قسمت داشته باشین و حداقل نام نظام تغییر بکنه، آیا فکر میکنین همچون امکان وجود داره از طرف امارت اسلامی؟ اول خواسته های دنیا رو ما باید تقسیم بکنیم به 2 بخش. یکی خواست مشروع دنیا است که او قابل انعطاف هم است، قابل بحث و مکس هم است، میشه با او صحبت کرد، تفاهم کرد، قبول کرد یا درست قبولاند. ولی یکی مداخله بیرونی است که در درون مسائلی که مربوط به افغان ها میشه مداخله داشته باشند. ما تلاش می‌ورزیم که جهان را تفهیم کنیم که چیزی که اصول بین‌المللی میپذیره و ایجاب میکنه او را از ما بخواین و ما هم منعطف هستیم در اون مورد و هم بحث میکنیم امرایتان و هم امید است جرامت صورت بگیره. و چیزی که مربوط به مردم افغانستان است و چیزی که مردم افغانستان میخواه یا مسئله داخلی کشور است، در اون چیز باید بیرونی ها مداخله نداشته باشند. اسم نظام در هر کشور مربوط به خواست مردم خودشان است، مربوط به منافع ملی کشورشان است. نباید کشورهای دیگر اسم را بالای یک مملکت تحمیل بکنه که نظامشان چه نامی را داشته باشند. خطوط سرخ مشخصه که شما به او اشاره کردین که اصلا قابل انعطاف نیست و قرار نیست بالای از اون مذاکره شود، چه چیزایی هستند؟ 2 چیز بسیار مهم است. اول ارزش‌های اسلامی که ما هرگز نمیتونیم در اون مورد زیر فشار قرار بگیریم یا منعطف شویم یا بگذاریم و دنیا هم باید بپذیره که مردم افغانستان مسلمان هستند، میخواین در چارچوب اسلام و چارچوب شریعت اسلامی زندگی خود را پیش ببرن. در این مورد باید آنها با ما من حیث یک ارزش قائل شوند برای مردم افغانستان مداخله نداشته باشند. 2 منافع ملی کشور ما، همبستگی ملی، وحدت ملی، این همه چیزایی است که ما نمیتونیم از او خطوط بگذاریم، چون منافع بسیار عمده مردم ما گره خورده به اون مسئله و دیگر مسائل همه مسائل که در بین است قابل افهام و تفهیم است. درست. موضوع بر رسمیت شناخته شدن امارت اسلامی از طرف دنیا یکی از موارد عمده گفته میشه که تلاش هم روی او جریان داره. چقدر نزدیک هستیم به رسمیت شناخته شدن؟ تلاش ها جریان داره. رسمیت شناختن یک حکومت و مملکت حق مسلم و ملت است و ما با دنیا حق داریم که ما را به رسمیت بشناسند. در تعریف های دنیا یا در اصول پرنسیپ هایی که در به سطح بین المللی وضع شده هم کدام چیزی که لازم است را امارت اسلامی افغانستان پوره کرده و به جا آورده. مثلا تمام تسلط بالای کشور، امنیت مردم، بعضی مسائل دیگری هست.
چیزهایی را که حال دنیا بهانه کرده یا به اصطلاح تفهیم میکنه یک نوع، او چیزهایی نیست که باید رسمیت شناختن به او تعلیق پیدا بکنه. بنابراین ما میخوایم که حق مردم افغانستان داده شود. در تلاش هستیم با کشورها، با اتحادیه ها در دنیا، با نهادهای بین المللی تا این حق مردم افغانستان داده شود و حکومتشان به رسمیت شناخته شود. بعداً ملاحظات باشه، تشویش‌های باشه، او قابل ذکر است، قابل یادآوری است، قابل تفهیم است، قابل توافق است. بنابراین از دنیا میخوایم که از کلکین دیپلماتیک با ما برخورد داشته باشن، اعمال فشار نکنن. مردم افغانستان ثابت ساخته که به فشار کس تسلیم نمیشن، فشار نتیجه هم نداره. بنابراین خوب است که دنیا بفهمه و ما هم درک میکنیم که از روزنه دیپلماتیک یا رای سیاسی میتونیم با هم تعامل بسیار خوب و نیک و حسن داشته باشیم. بله، اما هر از گاهی وقت مقامات خارجی اظهارات می داشته باشند در رابطه با افغانستان، زیاد خبرهای خوب از اونا شنیده نمیشه. در آخرین مورد شما در جریان هستین که رئیس سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفت که رفتار سران امارت اسلامی زیاد دلگرم کننده نیست. ینس استولتنبرگ سرمنشی ناتو گفت که آماده هستند حتی از مسافت‌های دور به افغانستان حمله بکنن. چرا همچین اظهارات صورت میگیره؟ اینها که صحبت کردن اکثریتشان با ما در 20 سال در مخاصمت قرار داشتن. حالا باید توقع نکرد که آنها از ما توصیف آسان و زودتر بکنن. همچین چیزایی رو شاید بگوین. سرمنشی ناتو شاید تا یک وقت دردهای خود را حس بکنه و همون چیزایی رو بگوید که مربوط به ناکامیشان بود در افغانستان بود، ولی را باید بدانند که زمان حملات و زمان تهدید تیر شد. 20 سال ثابت ساخت که نتیجه نداده بود. مردم افغانستان مردمی نیستن، ملتی نیست که تسلیم به تهدیدات شود و تهدیداتشان به جای هم نمیرسه. ما عملا ثابت ساختیم. بنابراین بهتر است حرفای خود را دیپلماتیک تر بسازن از اینکه تهدید میکنن تمامشان. اتحادیه اروپا هم ما میخوایم با آنها تعامل خوب داشته باشیم. کشورهای اروپایی کشورهای مهم دنیا هستند و ما با آنها آماده هر نوع تعاملی که معروف است، مشروع است هستیم. آنها باید خواسته های خود از طریق دیپلماتیک با ما مطرح بسازن. ما باور داریم که این تشویش ها رفع میشه. بله، یعنی شما آماده هستین دمو 3 موضوع مهمه که دنیا پیشنهاد کرده، مثل حق تحصیل و کار برای خانما، ارزش گذاری بر حقوق بشر و حقوق انسانی است. شما آماده گفتگو هستین؟ این همه چیزایی است که ما میخوایم، ولی گپ در تعریف این مسائل است و گپ در اصول ممالک است که چطور ما میتونیم در مملکت خود عین حقوق را ما تعریف بکنیم و بدیم و یا زمینه را چطور مساعد بسازیم به تعلیم خانما و کار خانما. یعنی ما میتونم بگم که مشکل در فروعات است. در اصول ما میپذیریم حقوق هست، حقوق بشر، حقوق انسان، حقوق تعلیم خانما، چیزایی است که ما باید به او رسیدگی بکنیم من حیث یک نظام، ولی اینکه چه قسم به او رسیده میتونیم این جای مکس و حرف است. امید است که حل شود باران. درست. سران امارت اسلامی به دوحه رفتن و گفته میشه که با هیئت آمریکایی در رابطه و موضوعات مختلف صحبت میکنن. روی چه چیزایی قرار است صحبت شود در این نشست و آیا میتونیم بگوییم که این نشست یک سرآغاز تعاملات امارت اسلامی با دنیا است؟ بله، ما امیدوار هستیم. آمریکا جهت مهم است برای ما هم و دنیا هم. میفهمیم که بعضی مسائل جهانی اگر تصمیم گرفته میشه بیشتر ربط میگیره با نظر آمریکا. ما درک میکنیم که آمریکایی ها باید استراتژی جنگی خود دیگر در قبال افغانستان تغییر بده و به سیاست مراجعه بکنه که او سیاست قابل تعامل است. ما آماده تعامل هستیم با آمریکایی ها، هم روابط حسنه میخوایم. این نظر میخوایم از این نشست ها و روابطی که داریم تفهیم بکنیم با آنها. سیاسیون آمریکا را هم میزان بکنیم برایشان که مردم افغانستان دیگر از جنگ بیرون شدن، میخوان با دنیا تعامل خوب داشته باشن. از اون جمله آمریکا هم یک کشور دنیا است. ما با آنها تعامل خوب دیپلماتیک، تجارتی و همکاری میخوایم. آمریکا هم نیاز داره به افغانستان و منطقه، باید تعاملی داشته باشه با ما. بنابراین به خاطر همین هدف هیئت ما رفته ای که باز نتیجه چی میبره ما منتظر میمانیم که امید است نتایج خوبی را به دست بیاره. دنیا ظاهرا در تلاشی است که یک نتیجه و یک راه حل برای افغانستان پیدا شود.
رئیس جمهور فرانسه گفت که در نشست G20 دنیا باید یک پیام بر افغانستان داشته باشه. همین رقم یک نشست دیگه به نام ترویکای توسعه یافته قرار است از طرف روسیه برگزار شود که گفته میشه امارات اسلامی هم دعوت شد. آیا واقعا دعوتنامه به شما رسیده؟ اول بله، دعوتنامه به ما رسیده. یک تصمیم از طرف ما تا حالا نهایی نشده و امید است نهایی شود. دومی که دنیا یا رئیس جمهورهای دنیا، رئیس جمهور فرانسه چیزی که گفتن درست است. باید برای افغانستان پیام خوبی داشته باشه دنیا. یعنی ما از طرف خود به نمایندگی از مردم افغانستان و کشور خود با دنیا تفهیم میکنیم که یا میرسانیم پیام خود را که ما تعامل خوب میخوایم با هر کشور دنیا، میخوایم در چارچوب اصول معروف دنیا تعامل حسنه داشته باشیم، در بخش تجارت، در بخش سیاست، در بخش دیپلماتیک. او چیزی است که ما را به یک حل خوب میرسانه و خواهش ما است که مداخله بیرونی باید در امور داخلی افغانستان نباشه. قسمی که ما حق نمیتیم به خود در امور دنیا و دیگر کشورها مداخله داشته باشیم، ابراز نظری بکنیم که خلاف ارزش‌ها و منافع کشورها است. درست. دیگر کشورها هم باید خواهش میکنیم که باریکی را درک بکنن، چیزهایی را پیشنهاد نکنن و نگوین که مداخله در امور افغانستان پنداشته میشه. ما با مداخله بسیار حساس هستیم. 20 سال که ما با جنگ بی‌موازنه را پیش بردیم، علتی بود که ما نمیخواستیم در کشور ما مداخله باشد، در کشور ما استقلال ما متضرر شود، هویت ما متضرر شود. بنابراین این چیزی بسیار مهم است که باید دنیا دیگر درک بکنه. بله. و ما از طریق تعامل و راهایی که معروف است و مشروع است پیش درست. روسیه یکی از کشورهایی است که بعد از آمدن امارات اسلامی به کابل و بعد از گرفتن زمام امور سفارتش در افغانستان بسته نکرد. حالا قرار است که نشست ترویکای توسعه یافته را به خاطر افغانستان برگزار بکنه. اما در مشکلی که با تاجیکستان ایجاد شده بود، روسیه گفت که قاطعانه از تاجیکستان حمایت میکنه. چقدر روسیه میتونه یک همکار قابل اعتماد برای امارات اسلامی باشه؟ ما یک کاتگوری داریم به خاطر منافع افغانستان که با دنیا تعامل بکنیم، حفظ منافع مردم ما باشه. 3 کاتگوری بسیار مهم و عمده داریم. اول کشورهای همسایه برای ما مهم است، چون منافع ما بسیار نزدیک گره خورده و نمیتونیم خود را تغییر بدیم، همسایه خود را تغییر بدیم، هیچ ممکن نیست. جغرافیای ما پیوست است با هم، منافع ما همچنان، ملت‌های ما بسیار نزدیک با هم روابط فرهنگی و عقیدتی و باوری دارند. یک مسئله. دوم، کشورهای منطقه بسیار مهم است، خصوصا کشورهایی که توسعه یافته هستند در منطقه و برای ما بسیار مهم هستند. تعامل خوب با آنها می‌خوایم. سوم، کشورهای اسلامی برای ما که از چارچوب اخوت اسلامی با ما پیش بیان تعامل داشته باشند. روسیه یک کشور مهم منطقه است و ما با آنها تعامل خوب می‌خوایم. چیزایی که در زمان گذشته او را گذشته می‌دانیم، از این به بعد تصمیم می‌گیریم. روسیه نیاز داره به تجارت خود، به امنیت منطقه. ما هم نیاز داریم به آبادی کشور خود، به توسعه کشور خود. بنابراین منافع خود را، مشترکات خود را در میابیم و با آن تصمیم میگیریم. امیدوار هستیم که سیاسیون روسیه بیشتر هم گام‌های خوبی را بردارن و تا حال روابطشان با ما خوب بودن. مسئله شما یاد کردین در موضوع تاجیکستان، به خیال ما یک سوء تفاهم شاید وجود داشته باشه. ما کدام تهدیدی با تاجیکستان نداریم. تاجیکستان کشوری مهم است، از کاتگوری ابتدایی که ما حساب کردم که کشور همسایه ماست. بنابراین ما با همسایه‌های خود تعامل بسیار حسنه و خوب می‌خواهیم. امیدوار هستیم از اون طرف هم همچنان باشه. ما کدام تنش را نمی‌خوایم در منطقه، نه با تاجیکستان نه با کشورهای دیگر، و تشویشم در این مورد باید با کس نباشه. بله، اما موضوعات به جای رسید آقای مجاهد که هر دو کشور یکدیگر را تهدید به حمله نظامی کردند. شما متوجه بودین که تاجیکستان در سرحدش با افغانستان نیروهای نظامیش مستقر کرد. از این طرف گزارش‌های پخش شد که امارات اسلامی گروه‌های استشهادی را به او طرف روان کرده. چقدر نگران کننده است همچین موضوع؟ ما گفتم این سوء تفاهم بوده. شاید ما نیروهای خود را داریم در ولایت بدخشان و تخار، نیروهای رزمی خود ما است یا نیروهای خاص امارات اسلامی افغانستان است که به حفظ سرحدات هم ضرور است و به حفظ ولایات هم ضرور است. تهدیدات ما بعضی اگرچه بالفعل نیست، بالقوه تهدیدات شاید باشه در منطقه، از بعضی از گروهایی که خطر محسوب میشن بو باید مهار شه و ما ضرورت داریم که باید حضور نظامی در ولایات داشته باشیم. و این که تهدید به تاجیکستان شمرده شود این کاملا اشتباه است. من میگم
ما نه چنان تهدید را میکنیم و نه نیاز دیده میشه با این تهدید. ما میخوایم با تاجیکستان رابطه خوب داشته باشیم، من حیث دو همسایه قابل اعتماد زندگی بکنیم. درست. یکی از نگرانی‌های دیگه‌ای که وجود داره و صاحب نظران و اشخاصی که زیدخل هستند در قضایای افغانستان و همواره اظهار نظر میکنند بحث جنگ نیابتی در افغانستان است و تقابل قدرت‌های جهان مثل چین و آمریکا. چقدر یک دیپلماسی فعال در داخل وجود داره که از همچون موضوع جلوگیری بکنه؟ ما مصمم هستیم در این مورد. ما نمیخوایم افغانستان محراق کش و گیر دنیا باشه، هرگز نمیخوایم. البته میخوایم افغانستان محور همکاری ها باشه، محور سبقت دهی باشه که کی دست زیادتر دراز میتونه با همکاری مردم افغانستان در عرصه تجارت، در عرصه سرمایه گذاری، در عرصه عمران مجدد کشور ما کی همکاری بیشتر میتونه. در این مورد اگر محور ساخته شود افغانستان خوب است، به نفع ماست. ولی اگر خدای نخواسته یک مسئله جنگ نیابتی را که از دامن بزنه یا زور آزمایی بکنن در افغانستان، ما هرگز اجازه نمیدیم، به هیچ کس اجازه نمیدیم و ایره میتونیم انشالله که افغانستان از این بحران هم نجات بدیم. درست. راهکار مشخصتان چی است؟ مثلا همیشه در حال حاضر نگرانی‌های وجود داره از تقابل منافع پاکستان با هندوستان، از تقابل منافع آمریکا با چین، موارد مختلف دیگر. رویکرد مشخصتان در این قسمت چی است؟ ما گفتم اگر او کشورها با خود بحران و مشکل دارن، در جایی که مشکل دارن باید مشکلات خود را حل بکنن یا هر چی که میکنن مربوط خودشان است. افغانستان مربوط مردم افغانستان است و مربوط امارت اسلامی افغانستان است. در هیچ جا اجازه نمیتیم کسی در تقابل نظامی داشته باشه یا تقابل استخباراتی داشته باشه یا تقابلی داشته باشن که به ضرر و زیان مردم افغانستان تمام شه. او وقت تقابلات تیر شده. اگر محور همکاری میتونن با ما اجازه سهم بگیرن، محور همکاری ما را بسازن، میتونیم ما را پیگیری بکنیم. ولی اگر تقابل ما حس کنیم هرگز ما اجازه نمیدیم. درست. یک نگرانی دیگه هم که وجود داره و این روزها فعالیت های انجام میده داعش است در افغانستان. به نظر شما داعش یک تهدید بالقوه برای امارت اسلامی شمرده میشه؟ داعش تهدید نیست بلکه مزاحمت است، به این معنا که شاید به گونه غیر مرئی برو میبینیم کدام جبهه معروف نداره، کدام ساحه را به کنترل خود نداره، در حالت بسیار مخفی شاید در بعضی جاها حلقاتشان باشه، فعالیت های انجام میدن که جنایت محض است. مثلا در قندوز درست قبل دیدیم یک جنایت آفریدن، اطفال و مردمی که نماز میخواندن در عبادت جا بودن و هرگز وجا کدام تحرک نظامی هم نبود، هدف هم نبود، مردم را کشتن و قتل کردن. یک جنایت بیشتر چیز محسوب نمیشه. همچون مزاحمت ها رو شاید بکنن ولی ما هم در عقبشان هستیم. نیروهای امنیتی افغانستان عالی بسیار با زننگی متوجه از این هستند که لانه هایشان هم از بین ببره و آنها را ردیابی بکنن و پیگیری بکنن. انشالله ما میره مطمئن هستیم که زیاد زمان نخواهد گرفت که این پدیده از کشور ما گم شود. شما در آمدن امارت اسلامی به افغانستان عفو عمومی اعلان کرده و اکثر زندانیایی که در زندان ها بودن اونها آزاد شدن. آیا اشخاصی که با گروه داعش همکاری داشتن و یا هم دستگیر شده بودن آزاد شدن؟ بله، متاسفانه یک کاری که شدی بود که زمانی که ما به شهرها داخل می شدیم، قبل از اینکه ما به شهر برسیم یا کنترل زندان را بگیریم، زندان ها از درون شکستن و زندانی ها بیرون شدن. یعنی اختیار ما هم در این قضیه زیاد نبود. مثلا کابل ما دیدیم زمانی که ما در حومه های کابل می رسیدیم زندان پلیچرخی شکست و همه زندانی ها بیرون روی سرک آمدن که پس گرفتارشان در او اسنا و پس کنترلشان و تفکیکشان آسان نبود. تعدادی از مربوط افراد داعش از زندانیا رها شدن، پس هم مهار آنها جریان داره، تعدادشان پس گرفتار شدن، تعدادشان از بین برده شده، مراکزشان دریافت شده، پیدا شده و از بین برده شده. ما در عقبشان هستیم، نیروهای استخباراتی ما و نیروهای خاصی ما در عقبشان هستند انشاءالله. درست. دقیقاً به تاریخ 11 می 2020 حکومت قبلی از آن داشت که رهبر شاخه خراسان داعش را، شخص به نام عبدالله اورکزی که مشهور به اسلم فاروقی بود، او را بازداشت کردند. همچنان در همون زمان
گفته شد که مقامات امنیتی افغانستان و همچنین یک بیانیه مشترک بود، هم از طرف ریاست امنیت ملی افغانستان و هم از طرف نیروهای ناتو، که شیخ ابوعمر خراسانی را اونا از بین بردن. وقتی که رهبری این گروه از بین رفته او زمان، به نظر شما در حال حاضر این گروه را کی رهبری میکنه؟ از طرف کدام جناح خاص اینا حمایت میشن؟ من گفتم که داعش فعلا حضوری مرئی نداره که ما او را ببینیم جایش تشکیل بدیم، جغرافیایی داشته باشه. او تو حضور وا ندارن، غیر مرئی حضور دارن. ایران ما باور نمیتونیم که واقعا رهبریشان همی بودن یا نه، چون وقت ما در اثنای نبودیم که تشخیص بدیم، بیرون شهرها بودیم. بر صورت اگر همچون چیزی شده باشه، هم افرادی که در بعضی جا تیت هستن و هستن حضور دارن غیر مرئی پت فعالیت‌های خود ادامه داده میتونن تا یک وقت، ولی جلوشان گرفته میشه، چون مردم حمایت از این مفکوره نمیکنن. زمانی که حمایت مردم از یک جریان نباشه، این مطمئنا باید بگیم که او خنثی میشه، از بین میره. داعش در ابتدای خود اگر شما فکر کرده باشین در کشورهای عربی هم یک نیروی بسیار کلان شد، زور گرفت و بسیار سر خط خبرها قرار گرفت، ولی اکنون میبینیم که در تمام جا پاشیده شدن، از بین برده شدن، به خاطر که این ذهنیت خشن و این مفکوره خشن را ملت ها حمایت نمیکنن، مسلمان ها از یا حمایت نمیکنن. بنابراین زمانی که حمایت مردمی نداشته باشه و نمیتون تبارز هم بکنن، تقویه شون یا سردرد شون به خاطر دوامدار. البته حملات مقطعی خواهد کردن، جلوشان گرفته میشه، یک جنایت و مردم نگرانی نداشته باشن، زیاد نداشته باشن. ما مطمئن هستیم که قابل کنترل است. تشکر. ادامه این بحث را پس از وقفه کوتاه دنبال کنید. باز هم خوش آمدین. آقای مجاهد، یک مورد دیگه هم وجود داره. گفته میشد که نزدیک به 300,000 نیروی امنیتی و دفاعی در حکومت قبلی وجود داره که در حال حاضر اکثرشان بیکار هستند. در حال حاضر وضعیت چگونه است؟ آیا افغانستان چیزی به نام اردو و ارتش داره؟ یا هم پلان شما در آینده چی است؟ آیا میخواین این اشخاص را دوباره جذب بکنین، مدغم بسازین با نیروهای خودتان، و یا هم دیگر او مردم در نظام شما نقشی ندارن؟ در این باره تصمیم ما داریم پس اردوی کشور را به پاس داد کنیم، همچنان استخبارات کشور هم قوی بسازیم و پلیس کشور هم پاسخده به ضرورات و نیازمندی کشور ما بسازیم، چون همه چیزها در پیریزی و در ابتدا است. انشالله زمان خواهد رسید کسایی که در قبل در بخش‌های مسلکی کار میکردن نیاز است باید بیان، اشخاصشان بعضی آمده در بخش پلیس و در بخش نیروهای هوایی، در بخش‌های دیگر جذب شده، آستا آستا به جذب میشن. و یکی افرادی هستند که صرف جنگی بودن، یعنی مسلکی نبودن، شاید عوض آنها مردم بهتر جلب شوند، به خاطر که روحیه هم داشته باشن، انگیزه هم داشته باشن، حسی واقعی در برابر کشور خود و ارزش‌های دینی و اسلامی داشته باشن. خب هر صورت ما نمیگذاریم که کشور ما از لحاظ نظامی ضعیف باشه. ما میخوایم اردوی قوی داشته باشیم، تمام امکاناتی را که قبلا بوده حالی است از استفاده میکنیم و با هم جمع میکنیم که اردوی مقتدری که بر کشور کفایت بکنه. و بعضی افراد اگر بیکار میشن، او بیکاری خو یک مشکل جدای کشور ماست که مربوط به مسائل اقتصادی است. در او بخش هم ما هیچ کس را نمیخوایم بیکار باشه، هیچ جوانی را نمیخوایم که هر چیز میکرده باید کار برشان باشه. اگر خدا کرد و ما به اهداف خود که سرش کار جریان داره رسیدیم، سرمایه بیرونی آمد، در اینجا کارهای وسیع آغاز شد، بیکاری ان شاء الله زود از بین میره و جوانایی که در اونجا وقت در اردو بودن حالا میتونن در فعالیت‌های عمران کشور سهیم باشن. درست. در رابطه با وضعیت اقتصادی هم از شما سوالای دارم. یک مورد دیگه که همواره یاد میشه بحث ادامه تحصیل دخترها هستن. وقتی که از مقامات امارات اسلامی سوال میشه، میگن که روی یک مکانیزم کار میکنن تا بتونن دخترها و همچنین خانمایی که در بدنه دولت کار میکردن دوباره به کارایشون آغاز کنن. این مکانیزم چی است؟ چه وقت اعلان خواهد شد و چه وقت خواهد بود؟ موضوع اصلی در این موردی است که
حکومت اسلامی یا چارچوب شرعی که ساخته میشه، خانم‌ها یک بحث مهمشان هستند. ایران باید بدانیم که خانم‌ها جزء مهم جامعه است، در میتونن خدمت بکنن به وطن خود، به جامعه خود، ولی که شاخص‌های خدماتشان واقعا تشخیص شود و حدودشان و طرز عملشان برشان تشریح شود. امارات اسلامی افغانستان حس کرد که در این مورد ما باید یک پاسخ شرعی داشته باشیم. بله. چون در قبال ما مجاهدین ما که جهاد کردن، قربانی دادن به خاطر حفظ ارزش‌های اسلامی و قانون اسلامی بوده. طرف دیگر خواست و نیازمندی جامعه هم وجود داره، خانم‌ها هم نیاز به کار دارن. اینالی به خاطر تطبیق امارات اسلامی افغانستان میخواد این مسئله را به علمای اسلام عرض بکنه، یک شورای جمعی علما را بطلبن و آنها را برشان موضوعات را بتن که بالایشان بحث بکنن، به ما نتیجه را بتن. زمانی که اون نتیجه به دست آمد، انشاءالله تمام شاخص‌های خانم‌ها، تعلیمشان، کارشان مشخص میشه. امارات اسلامی افغانستان من حیث یک خادم باز کار خواهد کرد و بخشایی که برش دستور داده شده تقویت خواهد کرد. به خانم‌ها هم امیدوار هستیم زمینه تعلیم پس زودتر مساعد میشه و هم زمینه کار در جایی که مشکلی شرعی نداشته باشه. بله. شما کابینه سرپرستتان را اعلام کردین، تقریبا نزدیک به تکمیل شدن شده، اما تا هنوز هیچ زن در این کابینه حضور نداره. آیا پلان برزی وجود داره که بس طبقه اوناس هم شامل کابینه شوند؟ من فکر میکنین که نباید این امیدواری را داشت؟ نه، این بخش هم مربوط بس به مشوره علما میشن که بر ما در این مورد مشوره بتن، یعنی نظرات شرعی را تسجیل بکنن و توثیق بکنن به حکومت بتن که میتونن در این بخش خانم‌ها استخدام شه. بعد حکومت وظیفه خود میدونه که همو بخش را عملی بسازه، هم از اعتراض مجاهدین خود، از سوال تشویش مجاهدین خود را جواب داده می باشه، هم نیازمندی جامعه را پوره کرده می باشه. در این بخش کار جریان داره و بازم باید منتظر باشیم تا شورا انجام شه و نتیجه به دست بیاد. قطر که یکی از شریکان استراتژیک امارات اسلامی به شمار میره، چند وقت پیش از آن داشت که امارات اسلامی میتونه از نظام اسلامی قطر الگو برداری کنه. همین رقم موارد دیگه هم موجود داره در کشورهای اسلامی که چه نوع نظام دارن. آیا امارات اسلامی از این مورد هم کاپی خواهد کرد یا هم الگو قرار خواهد داد؟ چیزایی که مثبت در کشورها هست باید قابل ازی است که آدم از او الگوگیری بکنه. مثبت اگر است، ما اگر دیجا با مسائلی که در دیگر کشورها هست، عموما میگم هر کشوری که باشه به شمول قطر که با اصول اسلامی یا پرنسیپ‌های اسلامی مشکلی نداشته باشه، ما میتونیم از او الگوگیری بکنیم، مشوره بگیریم، نظریاتشان بگیریم. مطلب عمده ای است که یک حکومت قوی، جوابگو و مسئولیت پذیر به وجود بیاید. تلاش می‌ورزیم از همه امکانات انشاءالله درست استفاده شد. در رابطه با وضعیت اقتصادی افغانستان شما در جریان هستین که وضعیت بسیار نگران کننده است. کسانی که کار میکردن اکثریت این طیف بیکار شدن، نرخ مواد اولیه در بازار بسیار بلند است، سرمایه افغانستان تا هنوز آزاد نشده. چه برنامه‌ای به خاطر مهار این مشکلات وجود داره؟ ما شب و روز انشاءالله در کار هستیم، خصوصا ارگان‌هایی که مالی هستن و مسائل اقتصادی را زیر کنترل دارن، آنها تلاش می‌ورزند که مشکلات را حلش پیدا بکنن. اول خب یک چیز را باید بگم که نرخ مواد که بلند رفته یا مثلا تیل است یا مواد ارتزاقی، این مسئله تنها در افغانستان نیست. اگر در منطقه هم ما شما معلومات از کشورها بکنیم، در تمام این منطقه هم چیزها بلند شده، نرخشان تغییر کرد. تیل مثلا در دنیا قیمت شده. یعنی تنها مسئله مشکل افغانستان هم نیست، یک مسئله منطقوی است. ما تلاش می‌ورزیم که چیزها را حل بکنیم. چند روز قبل ما با جمهوری اسلامی ایران توافقات بسیار خوبی را داشتیم در 16 مورد که مسائل خط ریل است، مسائل سرحد، امنیت سرحد است، مسائل مواد نفتی است به کشور که زیاد وارد شود، مواد ارتزاقی است که با نرخ پایین یا با گمرک پایین وارد شود به کشور. همچنان مسائل صادرات ما بود که به گونه خوب صادر شود از کشور. همچنان با دیگر کشورها هم، با ازبکستان هم بحث‌های ماجریان داره. انشالله این چیزایی را که شما در بخش اقتصاد گفتین مقطعی خواهد بود. ما در پیش هستیم، انشالله حل میشه، این بحران زود مهار میشه، مسئولین متوجه هستن، انشالله تشویش باید نداشته باشه. درست. به ارزش شدن پول افغانی هم یکی از نگرانی‌های عمده است. در کنار مشکلات که وجود داره گفته میشه که پول دلار روزانه به مقدار بسیار زیاد به پاکستان قاچاق میشه، همین قسم به ایران.
اگر این وضعیت ادامه پیدا بکنه ارزش پول افغانی کاملا از بین خواهد رفت. چقدر تایید میکنین که واقعا این موضوع قاچاق واقعیت داره؟ قاچاق را ما هم شنیده ایم، ولی که عملا دیده باشیم تا حالا کدام مورد تثبیت نشده، ولی ما متوجه جدی هستیم. بانک هم اعلان کرد که هیچ کس نمیتونه که پول از کشور خارج بکنه دلار، یا همچنان تبادل اسعار که در داخل میشه یا خرید و فروش که میشه باید به افغانی باشه. تلاش می‌ورزیم، بورد اقتصادی را هم در حال تشکیل است. کوشش میکنیم که در این مورد یک تیم اقتصادی با تمام مسائل اقتصادی کشور متوجه باشه و با حکومت مشوره بده، با وقتش بحران ها را مهار بتانیم. انشالله که ارزش افغانی هم حفظ خواهد شد. ما راهی بدیل داریم، اگرچه بسیار ابتدایی است، در بعد از قراردادهای بسیار مهم در راه است که در آینده ها اگر او را ما ببندیم با جهان و بعضی از شرکت های مهم، انشالله همه مسائل حل خود را پیدا میکنه. درست. دلیل عمده که بعضا همچون مشکلات با وجود میاد گفته میشن نبود افراد مسلکی در رأس کار هستند. مردم نگران هستند از این که اشخاص شایسته و کاربلد در پست‌های کلیدی استخدام نمیشن. یکی از اون موارد از او که مردم را زیاد نگران ساخت و سر و صدای زیاد را ایجاد کرد که شما در جریان هستین، بحث پوهنتون کابل بود. چرا همچون موضوعات صورت میگیره؟ اول خب ما موافق نیستیم که افراد مسلکی اکثر کار نیستن. مثلا در وزارت تجارت ما یک تجار ملی را آوردیم، وزیر ساختیم، معاونینش همچنان. در وزارت صحت همچنان دکتر آوردیم، معاونینش همچنان. در بانک ملی ما دکتر است که در خودش در اقتصاد دکترا داره، توظیف شده. دیگر بخش‌ها را هم ما رسیدگی میکنیم انشالله. یکی موضوع پانتون کابل بود، یک مورد است، شاید سرش فکر شود، شاید همین شکایتی که برپا شده زیر غور است در وزارت تحصیلات عالی و رهبری هم متوجه نقطه هست. امید است که حل شود مشکل و یک مورد است. نمیتونیم بگیم تمام موارد همچنین است. در بخش اقتصاد انشالله که تیم خوب اقتصادی در سر کار است، پلان‌های خوبی هم داره، وقت میخواد، زمان کار. درست. در کنار همین مورد گهگاه از حکومت همه شمول یاد میشه و تعریف‌های این حکومت از هر جنای مختلف است. به نظر شما حکومت همه شمول چی است؟ آیا حضور اشخاصی که در 20 سال گذشته در معادله حکومتداری افغانستان دخیل بودند این به معنای حکومت همه شمول است و یا هم اقشار مختلف جامعه که به اساس موارد مختلف نتانستند در این 20 سال و حکومت نوین افغانستان خود را در آینه حکومت ببینند؟ همه شمول به این معنی است که همه ملت افغانستان یک نماینده خود در بدنه حکومت داشته باشه. به این معنی ما را میپذیریم. اگر به این معنی باشه که سیاسیونی که در 20 سال جا بودن نوبت خود را تیر کردن باز برگردن، به فکر ما که شاید ما باز با برخورد ملت خود مواجه شیم، چون آنها هرچی که بودن یک امتحان دادن، یکی در امتحان کامیاب شدن یا نشدن میگذاریم به قضاوت مردم، ولی ما نمیگذاریم که حکومت ما هم قسمی باشه که در 20 سال قبل تیر شد. اگر معامله گیری صورت بگیره، اگر تعاملات قومی و حزبی و تنظیمی به میان به او به ثبات و خیر افغانستان نیست. هم افغان‌ها بهتر است من حیث افغان فکر کنن، من حیث یک جناح فکر نکنن، یک بخش نگیرن، تمام افغانستان سرش فکر داشته باشن و در مقابلش حس مسئولیت داشته باشن. ما میخوایم افراد را بیاریم که همه شمول باشن، به این معنی که به تمام ملت قابل پذیرش باشن، از همه اقوام باشن. بدن امارت اسلامی افغانستان الحمدلله فعلا هنوزم در حالت تکمیل است، همچنین یک چیزی هست. بازم اداره سرپرست است، قابل تغییر و تبدیل و تقویه است. امیدوارم بهتر شود. اصلا حضور چهره‌های گذشته در حکومت تازه متصور است؟ ما گفتم قبلا اشاره کردم که نوبت خود تیر کردن، آنها بهتر است همون که اکتفا بکنن به چیزی که تیر شده. بازم یادآور میشم که مردم تجربه خوبی ندارن از یعنی دید خوب ندارن. اگر آنها را ما با اساس بعضی مسائل داخل نظام میکنیم، با برخورد مردم خود مواجه میشیم. ما در این مورد زیاد مشوره کردیم با مردم، با اقشار، با کسایی که صدایشون یک وقت شنیده نمیشد، ولی نتیجه میشد که باید کسای نو سر کار بیان. درست. در رابطه با ارتباط و تعاملات با کشورهای همسایه که شما گفتین رو در قدم اول قرار داره،
رابطه‌تان با پاکستان چگونه است؟ پاکستان در حال حاضر یکی از کشورهایی است که در رابطه با مسائل گوناگون افغانستان همواره اظهار نظر میکنه، تلاش میکنه که حکومت افغانستان به رسمیت شناخته شود. این تلاش ها به خاطر چی است؟ اول خب که ما در پرنسیپ با همسایه های خود روابط حسنه و خوب و استوار به تعامل متقابل و احترام متقابل میخوایم. ما قبلا گفتم که همسایه های ما با ما بسیار گره های زیادی داریم، با هم خورده ایم. فرهنگ ما، دیدی ما، منافع اقتصادی ما همه مشترک است، مسائل امنیتی ما حتی مشترک است. پاکستان هم یکی از کشورهای همسایه ماست و شما میفهمین که میلیون ها افغان حالم در پاکستان مهاجر هستند، زندگی میکنند. تجارت ما هم بیشتر با فرهنگ ما، دیدی ما، منافع اقتصادی ما همه مشترک است، مسائل امنیتی ما حتی مشترک است. پاکستان هم یکی از کشورهای همسایه ماست و شما میفهمین که میلیون ها افغان حالم در پاکستان مهاجر هستند، زندگی میکنند. تجارت ما هم بیشتر با تبادل میشه. همچنان سرحد بسیار وسیع یا خط بسیار وسیع هم با هم داریم. مشترکات ما زیاد است، ولی ایره باید 100% بگیم که ما مداخله هیچ کس نمیخوایم در افغانستان، در امور کشور ما با شمول پاکستان یک کشور جدا است. ما هم نمیخوایم با امورشان مداخله داشته باشیم، آنها را هرگز اجازه نمیدیم با ما در امور ما مداخله داشته باشن. این باید واضح باشه که در دنیا باز پاکستان از ما حمایت میکنه، مثلا ما رو میخواد به رسمیت بشناسه. این کار تنها پاکستان نمیکنه، این کار قطر هم تلاش داره، میاله که میزبان است میان ما و آمریکا، این همکاریشان است. همچنان کشور چین هم صدای خود کشیده، روسیه هم تلاش خود کرده، همسایه ما ازبکستان هم تلاش خود کرده. پس زیرا گفته میتونم که این همکاری مثبت است. هر کشوری اگر بکنه ما ایره به دیدی خوب مینگریم و همکاری با مردم افغانستان است. مداخله خطش جدا است، مداخله را نمیپذیریم. درست. در رابطه با میل شدید مردم به ترک کردن افغانستان چه برنامه‌ای را دارین؟ شما روزانه می‌بینید که بیش از هزاران نفر به دروازه‌های مرزی کشورهای دیگه از ولایت میرن. مردم بسیار نگران هستند برای آیندهشان. چه پیام دارین برای مردم؟ چرا باید افغانستان را ترک نکنن؟ دو علت باعث شده که مردم رو بیاوره به یک فرار کنن. یکی تشویش و پروپاگاندی که وجود داشت، خطراتی که مردم حس میکردن. در این مورد ما زیاد تلاش کردیم، اطمینان دادیم، عملا هم ثابت کردیم که با کسی کار نداریم، جوانا باید باشن، این مملکت ماست. این خوب چقدر که ما توان داشتیم به مردم رساندیم. و یک چیز دیگر که مسائل اقتصادی هم هست، یعنی بعضی از تشویش‌های وجود داره که مردم بیکار هستن، جوانا میرن به خاطر کار یا با کشور ایران میرن یا با پاکستان خود میرن یا با کشورهای دیگر رو میآورن. ما به این باور هستم اگر زود ما بتانیم کار در افغانستان آغاز شود، سرمایه جلب شود، قسمی که در با چین، با کشورهای نزدیک، با ایران و با ازبکستان بعضی پروژه های بسیار مهم را زیر دست داریم که انشاءالله در آینده های نزدیک سرش کار آغاز خواهد شد. اگر این پروسه آغاز شد، ما 100% باوری هستم که جوانا پس میگردن، چون خودشان میخوان در کشورشان کار پیدا شود، نان برشان پیدا شود، نیاز ندارن به جای دیگه برن، شوق هم ندارن. بنابراین دعوت ما است که آنها حوصله بکنن، یک چند سبا در مقابل این روزگاری که هست حوصله بکنن، قربانی تبلیغات پروپاگاند نشون. ما امیدوار هستم که زود کشور ما انشالله جای خواهد بود که از دیگر کشورها شاید به کار اینجا جوانا بیان و خود جوانای ما بیرون نشون. بسیار تشکر آقای مجاهد. پیش از اینکه می‌خواستیم با شما مصاحبه داشته باشیم، ما از مردم پرسیدیم که چه سوالای از شما دارن. تعداد زیاد از هموطنان ما از شما سوالایی دارن که ما میخوایم ازتان بپرسم. محمد یونس از شما پرسیده که موقف رسمی امارت اسلامی در رابطه با خط دیورند چی است؟ بله، امارت اسلامی افغانستان خب فعلا در حالت است که باید کشور را جمع بکنه و حالت اقتصادی و امنیتی را کنترل بکنه. خط دیورند یک خط فرضی است، او را ما فرضی میدانیم و او حالا به حکومت نمیشه. امارت اسلامی افغانستان من حیث یک حکومت خود را حق نمیده این مسئله بسیار ملی را خودش جواب بده یا خودش در قبالش موقف بگیره. این مسئله است که فیصله در این مورد باید به دست ملت ما باشه. اگر ما آرام شویم، کشور ما آرام شود، از لحاظ اقتصادی به پا شویم، امنیت ما درست‌تر شود، این مسئله ملی است که باید ملت ما جمع شود در این مورد تصمیم بگیره. قسمی که قبلا هم ملت در این مورد تصمیم گرفته، حال هم باید منتظر از باشیم که تمام ملت شریک باشه تصمیم بگیره. امارت اسلامی افغانستان من حیث یک حکومت خود را خرد میدانه که
اینقدر یک تصمیم بزرگ خودش بگیره. یک مسئله ملی است و با ملت ارتباط میگیره. درست. آقای فخرالدین از شما پرسیدن که جوانانی که در 20 سال گذشته با شکم گرسنه و با هزار مشکلات تحصیل کردن، نقششان در حکومت آینده چی خواهد بود؟ جوانای ما قابل قدر هستند، قابل ازی هستند که باید از استعداداشان استفاده شود. فعلا هم حکومت داری که پیش میره و بازوی جوانا هست. ما تلاش می‌ورزیم، رهبری ما زمانی که آمد دستور داد که جوانا از کدام جای حکومتی منفک نشوند، دور نشوند، از کاری که میکنن محروم نشوند. ولی چند شرط گذاشتن، اگر کدام جای خدای نخواسته فساد دیده شد یا کدام جای خدای نخواسته اختلاس دیده شد، او استثناءات وجود داره که طبعا آدم مجبور میشه. دیگر جوانان در بدنه حکومت حالم فعال هستند و بسیار، چقدر که ما در دایره حکومتی چند روز است که سر و کار داریم، جوانان ماشاءالله بسیار خوب میدرخشند در ادارات، بسیار نظم و دیسیپلین و اصول حکومت داری را درک کردن و میفهمند با زمان فعلی چه قسم جواب بدن در ادارات خود، خصوصا در ادارات مسلکی. ما اطمینان میتیم که انشالله دامنه امارات وسیع‌تر میشه، جوانان جذب خواهد شدن. اما شما میفهمید که این نگرانی ها از کجا سرچشمه میگیره؟ سرپرست وزیر تحصیلات عالی در گفته‌های آخرش گفت که ما نمیتوانیم از کسانی که در 20 سال گذشته درس خواندن امید داشته باشیم. ما فکر میکنم برداشت نادرست شده از حرفایشان. هدفشان نی بود از لحاظ فکری، یکی مسلکی است، از لحاظ علمی دانش و مسلک این خطش علایده. یکی از لحاظ فکری گفتن که 20 سال کشور ما دچار اشغال بود. جوانای ما که پرورش هم دیدن طبعا از اثرات حالت متاثر شدن. او گفت به استادا توصیه کردن که حالت را تغییر بدن که جوانای ما بسیار مستقل باشند، یعنی خود را وابسته با کشور دیگر ندانند، ذهنیت مستقل برشان بیشتر داده شد. حال هم است، ما باوری هستیم به جوانای ما الحمدلله مستقل می اندیشند، در قبال مسائل ملی خود مفکوره دارن، نظر دارن، قابل ستایش است. ولی او هر سب در لحاظ فکری که جوانان بیشتر و خوبتر تربیت شوند که کشور ما با او وابسته باشه، یعنی باز قربانی کدام دسیسه بیگانه نشیم، باز کدام اشغال خدای نخواسته خوش آمد نگوییم، باز امراشون هم کار نشیم. امی مفکوره باید عام شه. درست. مولودین بگزاد از شما پرسیده که نرخ مواد اولیه در کشور به حد است که مردم توان خریدشان ندارن. امارات اسلامی از مردم میخواد که حوصله کنه، اما آیا این حوصله کردن به قیمت جان مردم خواهد تمام شد؟ نه، من باوری هستم که به قیمت جان مردم تمام نمیشه. انشالله مردم وضعیت کنترل میشه. حالی هم شاروالی ها دستور گرفتن که کنترل نرخ ها را در شهرها بکنن. در مرزها هم کوشش جریان داره که مواد خوراکی به نرخ نازل وارد کشور شود و همچنان کمک های بین‌المللی و از کشورها هم در مواد خوراکی و مواد ادویه و طبی جریان داره. ما تشویش قدر زیاد نداریم. در بعض ساعات شاید پروپاگاندم زیاد میشه، تشویش انداختن میشه یا عمدن تلاش صورت میگیره که وضعیت بسیار غیر قابل کنترل وانمود شود. نیست. این بحران بعض از مواد ارتزاقی قیمت شدن، تنها بحران افغانستان نیست، در منطقه همه چیزا قیمت شدن، تیل قیمت شده. ما در صدد مهار هستیم و انشالله که از جنگ خطرناک برامون که روزانه صدها تن از افغان‌ها جان خود از دست میدادن، از فقر و از تنگدستی او تو نخواهد شد انشالله. درست. اما فکر نمی‌کنین مردم باید حق بتیم؟ مردم در حال حاضر حتی حاضر شدن که لوازم خانهشان را به فروش برسانند به خاطر از اینکه بتونن شکمشان را سیر کنند. نرخ مواد اولیه حدوداً 2 برابر بلند شده. مردم نگران هستند، در عین حال بیکاری هم وجود داره، مردم منبع عاید ندارن. چقدر میتونیم مردم حق بدیم؟ من قبلا یادآور شدم که دو چیز هست. اگر ما زود کارهایی که در پلان است آغاز شد، مثلا سرمایه بیاید در کشور، چیز قراردادهای بسیار مهمی که ما پروژه تپی است، 1000 کاسا است، کاسا 1000، همچنان پروژه دیگه خط ریل است از ازبکستان تا پشاور تیر میشه و همچنان تجارت ما منظم تر ساخته شود. این تشویش رفع میشه، یعنی حالت اقتصادی زود تغییر میکنه. همچنان در بخش دلار که تا بالا میشه با کرنسی افغانی، او را هم باید کنترل داشته باشیم که جلوی قاچاق دلار گرفته شود. ما در صدد هستیم، امید است که نزدیکای مسائل حل شود. هنوز بسیار دیر نشده، 2 ماه میشه که امارات اسلامی افغانستان آمده. وقت است، کمی وقت برای مسئولین بدیم که با ادارات آشنا شوند، با کار آشنا شوند. ان شاء الله مهار میشه وضعیت. درست.
شبیر احمد از شما پرسیده که رهبر امارت اسلامی مولوی صاحب هیبت الله چه وقت روی صحنه خواد آمدن و برایتشان چه وقت سخنرانی خواد کردن؟ انشالله خواهد شد. اول خب پیام‌های خود را رسانده با توسط ما و دیگر بزرگان پیام‌های خود را میرسانه، ولی که خودشان چی وقت حضور پیدا میکنه انشالله نزدیکا خواهد بود که همچون یک کاری شود. به هر صورت تا که یک اطمینان کلی حاصل شود در بخش امنیتشان، در بخش مسائل مختلف ظاهر خواهد شدن. فعلا کجا قرار دارن؟ در قندهار هستند. درست. عزیز معراج بازم پرسیده که داعش توسط کی در افغانستان حمایت میشه. فکر میکنم به این سوال شما پاسخ دادین و به عنوان پرسش اخیر از شما میخوایم بپرسم آقای مجاهد. نبی محمدی پرسیده که در طول سالهایی که شما شخص خودتان در رسانه ها ظاهر نمیشدین کجا بودین؟ میگن که گفتن میشه شما زندانی بودین و اگر در زندان بودین چگونه به ابزار اطلاع رسانی دسترسی داشتین؟ البته میشه پاسخ ندین به این. بله، بعضی ما گفتم زمانی که ما ظاهر نشده بودم در ولایات مختلف فعالیت داشتم، در ولایات مختلف یک جایی نمیتونستم از لحاظ امنیتی برقرار شم، چون وسایل ارتباطی و چیز استفاده میکردم، تلفن و گپا از لحاظ امنیت برام خطرناک بود. به هر صورت کوشش میکردم ترفندی داشته باشم تا همین حد میتونم پاسخ بدم. بسیار تشکر از حضورتان آقای مجاهد و از سلامت باشین. شما بخیر باشین و سپاس از شما که بیننده این برنامه بودید. خدا نگهدار.